حسن، منتظرت بودم. منتظر من؟ منتظرت بودم که شاهد مرگ من باشی. چرا من که اینقدر از مرگ میترسم؟ درسته. اگه به کودکی در تاریکی شم مادر بگن که بیرون از اینجا دنیایست پر نور، با کوههای بلند، دریاهای مواج، دشتهای وسیع، باغهای زیبای پر از گل، جویهای جاری از آب روان، آسمان پرستاره، خورشید تابان، ماه درخشان، و تو با شگفتی‌های فراوانی روبرو میشی، ولی تو در تاریکی میمانی. چون کودک از این واقعیت ها هیچی نمیدونه، به نظرش همه اینها ناممکن میاد و باور نمیکنه. برای همینه که از مرگ میترسیم. ولی مرگ نمیتونه نور باشه. مرگ پایان همه چیزه. چگونه مرگ پایان چیزیست که آغاز نداشته؟ حسن پسرم، در شب زفاف من قصه نخور. شب زفاف؟ بله، شب زفاف من با ابدیت. منو تنها بذار، کمی بعد برگرد و منو با شنا بپوش.